با درود فراوان. در این ویدیو میخوام یک فازمتر الکترونیکی بسازم، ولی قبل از شروع اول باید ببینیم خود فازمتر چطور کار میکنه. همونطور که میدونید زمانی که فازمتر به سیم فاز وصل میشه، یک اختلاف پتانسیلی بین سیم فاز و بدن انسان ایجاد میشه که باعث روشن شدن لامپ فازمتر میشه و این یعنی یک جریان الکتریکی در حد میکروآمپر از بدن عبور میکنه که البته مقدار این جریان به عایق بودن یا نبودن بدن بستگی داره. مثل همین چیزی که در تصویر میبینید، زمانی که یک دستم رو روی فازمتر میذارم و پا یا دست دیگم رو به دیوار میچسبونم، نور لامپ بیشتر میشه و زمانی که دستم رو برمیدارم نور کم میشه و این یعنی در این لحظه جریان بیشتری از بدن من در حال عبور کردنه و زمانی که دستم رو برمیدارم این نور کم میشه و این یعنی بدن من در حالت عایق قرار گرفته. خب حالا که میدونم فازمتر چطور کار میکنه، خیلی راحت‌تر میتونم مدارش رو بسازم. زمانی که در گوگل دنبال مدارات فازمتر بودم، تونستم این مدارات رو پیدا کنم. همه این مدارات رو امتحان کردم، ولی هیچ کدومشون اونطوری که انتظار داشتم کار نمی‌کردن. حتی این مدار که معروف است به مدار فازمتر. بعد از اینکه این مدار رو روی بردبورد بستم، یک آنتن با سیم مفتولی نیم میلیمتر براش ساختم و به مدارم متصل کردم. این مدار نه تنها سیم فاز رو شناسایی میکرد، بلکه به بدن من هم واکنش نشون میداد. البته علتش اینه که پایه بیس ترانزیستور Q1 باید با یک مقاومت به زمین متصل بشه، ولی با این حال باز هم از این مدار نمیشه به عنوان فازمتر استفاده کرد، چون که هیچ ارتباطی بین سیم فاز و این مدار از نظر الکتریکی وجود نداره. یعنی در مدارات الکترونیکی که از باتری استفاده شده، برای اینکه دو تا مدار رو بخوایم با هم ترکیب کنیم باید منفی‌های مدار رو با هم وصل کنیم و از اونجایی که وقتی داریم از فازمتر استفاده میکنیم، جریان الکتریکی از بدن که یک مقاومت هست عبور میکنه و به زمین میرسه. بنابراین برای ساخت این مدار نیاز داریم که منفی مدار رو به یک قسمت از بدنم متصل کنم و برای این کار از فویل استفاده کردم. خب در این حالت وقتی که به منفی دست میزنم LED روشن میشه و وقتی که به سیم پیچ هم دست میزنم LED روشن میشه، ولی وقتی که به جفتشون دست میزنم LED خاموش میشه. یعنی مداری که ساختم به خوبی داره کار میکنه. خب حالا وقتی که سیم برق رو بهش نزدیک میکنم LED روشن میشه و زمانی که دستم رو به فول میزنم و سیم فاز رو به سیم پیچم نزدیک میکنم نور LED بیشتر میشه که این نشونه خوبیه و با همین افزایش نور میتونم مدارم رو ارتقا بدم. اگر از این فیلم خوشت اومد حتما سابسکرایب کن و اگر هنوز لایک نکردی حتما لایک کن. پس اومدم برای خروجی این مدار یک مدار مقایسه کننده با اپ امپ بستم. برای تنظیم مدار باید ولوم رو طوری تنظیم کنید که نور LED در مرز بین روشن و خاموش قرار بگیره. خب همونطور که میبینید مدار به خوبی کار میکنه و دقیقاً شد همون چیزی که میخواستم. خب حالا میام دقیق‌تر مدارم رو تست میکنم. اول میام داخل این فازمتر رو خالی میکنم. این قطعه‌ای که میبینید بهش میگن فریت بیت که در واقع همون مقاومته. حالا میام پیچ‌کشی رو داخل سیم پیچی که ساختم قرار میدم و پیچ‌کشی رو داخل پریز میکنم تا ببینم فاز و نول کدومه. همونطور که دیدید این مدار به خوبی میتونه سیم فاز رو از نول تشخیص بده و حتی از روی سیم روکشدار هم اینو به خوبی تشخیص میده. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر از این نوع ویدیوها خوشتون میاد حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید و اگر نظر یا پیشنهادی داشتید حتما اون رو کامنت کنید. تا ویدیویی بعد، بدرود.